دختری به اسم آنا در حال نواختن گیتاره که پدرخونده او وارد اتاقش میشه و از او تقاضای رابطه جنسی میکنه. دختره وقتی انکار میکنه، پدرش با کودک زدن او تلاش میکنه به زور بالای او تجاوز کنه. آنا برای حفاظت از خود پدرش رو هل میده و اتفاقا سر پدر او به میله تیزی برخورد میکنه و او میمیره. پلیس دختره رو به جرم قتل گرفتار میکنه. روز بعد در دادگاه دختره تلاش میکنه تا ثابت کنه که او برای دفاع از خود این کارو کرده، زیرا پدرش میخواسته بالای او تجاوز کنه. اما مادر او علیه او شهادت میده که پدر آنا مرد خوبی بود و از خانواده‌اش محافظت میکرد. قاضی با توجه به مدارک و شواهد که علیه آنا وجود داره او رو به 4 سال زندان محکوم میکنه. در زندان که آنا رو میبرن، زندانیان به 2 گروه تقسیم شدن، گروه سفیدپوستان و گروه سیاه‌پوستان که هر کدوم حکومت و پارتی بازی خودشونو در داخل زندان دارن و به شدت مخالف همه. همسلولی آنا یه دختر کم حرف و گوشه‌نشینی هست، اما هر آنگاهی که آنا در خوابه او دزدکی به آنا نگاه میکنه. روز بعد وقتی همه زندانیان در محوطه زندان ساعات تفریحی خودشون میگذرونن، رئیس گروه سفیدپوستان به اسم کودی از آنا میخواد که به گروهش بپیونده، اما آنا اصلا توجه به حرفای او نمیکنه. رئیس گروه به آنا میگه که اگه میخوای زنده بمونی باید به یکی از این گروه ها بپیوندی، ورنه دوام نمیاری. آنا در جواب میگه که میخوام تنها باشم و به کسی هم نیاز ندارم، لطفاً گورتو گم کن. رئیس که خودشو جلوی همه زایه میبینه، شب اون روز در یک کمین همراه با تیم خود آنا رو کتک میزنن و تهدیدش میکنن که اگه شکایتی از ما بکنی روزای بدتر از اینو خواهی دید. وقتی پرستار از اون میپرسه که چه کسی به تو چنین زخم‌هایی وارد کرده، آنا سکوت اختیار میکنه. پرستار که همواره با اینجور قضایی روبرو هست میدونه اصل ماجرا چیه، واسه همین به آنا میگه اگه کسی اذیتت میکنه چرا به فرانک رئیس زندان شکایت نمیکنی. وقتی آنا از رفتار زندانیان به رئیس زندان شکایت میکنه، رئیس میگه خب باشه، ولی خب اینجا هیچی مفت نیست، یه کاری رو من واسه تو میکنم و یه کاری رو تو برای من میکنی. او از آنا میخواد که باهاش رابطه برقرار کنه. با شنیدن این خواست، آنا با ناامیدی اونجا رو ترک میکنه. او وقتی به سلول خودش برمیگرده از بیکسی خودش گریه میکنه. همسلولی او که از خیلی وقت توجه خاص به آنا داد، به بهونه آرومش دادن او بدن او رو لمس میکنه، در حدی که میشه گفت. روز بعد گروه مخالف یعنی گروه سیاه‌پوستان شروع به اذیت و آزار آنا میکنه. آنا از این که دیگه حوصله‌اش سر رفته با همسلولی خودش میگه باید به این بازی مشگربه خاتمه داد. او نزد کودی میره و ازش میخواد که عضو گروه بشه. کودی از آنا میخواد برای ثابت کردن خودش باید رئیس گروه مخالف یعنی سیاه‌پوستان کتک بزنه. اگه پیروز شد میتونه عضو بشه. در وقت دوای این 2 نفر کودی از اونا فیلم میگیره و انگار اینجا میدون بازی کشتی کجه. به خاطر این کار آنا، پلیس او رو لخت به سلول انفرادی که خیلی هم سرده میندازه. چند روزی که میگذره، فرانک آنا رو تو دفتر کارش فرا میخونه و بهش میگه اگه چیزی که اون میخواد رو بده میتونه اون رو از سلول انفرادی بیرون بیاره، وگرنه باید ماه‌ها اونجا بخوابه. آنا که راه چاره‌ای رو نمیبینه، خواست فرانک رو عملی میکنه. این صحنه کاملا لخته و اصلا قابل پخش نیست. ما فیلم کامل رو تلگراممون قرار میدیم برای اون دوستانی که دوست دارن فیلم کامل رو ببینن. آنا بعد از اتفاقی که با پدرش پیش اومد، درد تجاوز رو دوباره تجربه میکنه. نزد رئیس گروه سفیدپوستان کودی میاد و برای تسکین خودش شروع به مصرف مواد میکنه. کودی هم از این فرصت استفاده کرده و با آنا رابطه برقرار میکنه. روز بعد سرگروه سیاه‌پوستان برای انتقام‌جویی به آنا حمله میکنه. جنگ این 2 نفر باعث میشه که 2 گروه سفیدپوستان و سیاه‌پوستان همه با هم درگیر بشن. او که تازه از یک دعوا و تجاوز به سلول خود برمیگرده، همسلولی او مثل همیشه بهش نزدیک میشه. آنا که حوصله‌اش سر رفته، همسلولی خودش رو هول میده و با هول دادن اشتباهاً لب همسلولی او پاره میشه. وقتی نگهبانان برای سرشماری همه رو صف میکنن، متوجه زخم روی لب او میشن. به خاطر این کار باز هم نگهبانان آنا رو نزد فرانک میبرن. این بار قبل از اینکه فرانک کارشو بکنه، از آنا میخواد که در جریان رابطه باید از خود احساس لذت بردن از این کارو نشون بده. آنا در جواب بهش میگه آیا تو از تجاوز کردن و اذیت کردن خسته نمیشی؟ این حرف آنا فرانک رو عصبانی میکنه و حال و هوای کردن رو ازش میگیره. فرانک به دختره میگه که نباید به این کار اذیت تجاوز فکر کنه و اگه دوست داره بدون تجاوز واقعی چیه، اون دوستایی داره که نشونش بده تجاوز واقعی چیست. خلاصه آنا این بار بدون دست خوردن به سلولش برمیگرده، اما بیشتر از قبل عصبانی و ناامید. او دوباره نزد کودی میره و میخواد مواد مصرف کنه، اما کودی به آنا مواد نمیده.
کودی از آنا میخواد که در عوض مواد پول پرداخت کنه. اینطوری دعواشون میشن و کودی آنا رو از گروهش اخراج میکنه. اون برای مواد مصرف کردن نزد افراد دیگه‌ای میره و مواد مصرف میکنه. یواش یواش تزریق کردن رو هم تجربه میکنه. آنا دیگه یه معتاد کامل شده که هر لحظه تزریق میکنه. کودی نمیتونه آنا رو به این حالت ببینه و دوباره کنارش میره و ازش میخواد که دیگه دست از این کار بکشه، اما آنا توجه به حرفای اون نمیکنه. گروه مخالف همون گروه سیاه‌پوسته میبینه که دیگه آنا عضو گروه کودی نیست، فرصت برای انتقام رو از دست نمیده. اونا آنا رو لخت میکنن و حساب هرچی هست رو ازش میگیرن. این کار آنا رو بیشتر به سوی مواد میکشه و هر روز بیشتر از دیروز مواد مصرف میکنه. کودی از این که معتادین زندان همواره به آنا مواد میدن عصبانی میشه. او همراه با گروه خود همه معتادین رو کتک میزنن و وقتی نگهبانان برای متفرق کردن جلو میاد، آنا یکی از نگهبانان رو زخمی میکنه و تلاش میکنه تا خودش رو هم بکشه. کار او باعث میشه رئیس زندان آنا رو باز هم لخت به سلول انفرادی بندازه. روزها میگذره و از آزادی خبری نیست. او با بریدن رگ دست خود تلاش به خود میکنه اما موفق نمیشه. این بار آنا در بخش معتادین زندان بستری میشه. او اطراف خود رو پر از اشخاص معتاد میبینه که وضعشون خیلی خرابه. اینجاست که آنا متوجه اشتباهش میشه و تصمیم میگیره دیگه مواد مصرف نکنه. در همین موقع مادر آنا به ملاقات او میاد و شرایط آنا رو که میبینه از دروغی به دادگاه گفته بود پشیمون میشه و قول میده که هر کار ممکن را میکنه تا آنا رو آزاد کنه. وقتی از بستری مرخص میشه، فرانک باز هم در دفترش از او جویای احوالش میشه. این بار آنا بدون تعارف به فرانک میگه هر چی میخوای بکنی با من بکن. من در اختیار تو هستم. فقط منو از تهدید بقیه زندانیان در امان نگه دار. فرانک در جواب آنا یک کلمه میگه I will think about it. خلاصه آنا به زندگی عادیش در زندان برمیگرده. کودی از اینکه آنا با رئیس زندان کنار اومده و دیگه نیاز به حمایت او نداره عصبانی است. او با میله تیز صورت آنا رو میتراشه. آنا با وجود توافقی که با رئیس زندان کرده بود هنوز از دست زندانیان در امان نیست. او با پرستاری که همیشه او رو پانسمان میکنه درد دل میکنه. پرستار به آنا میگه که شوهر خواهرش تو ارتش کار میکنه، او کمکش میکنه، پس نیاز نیست از فرانک بترسه. با شنیدن این حرف یک امید در وجود آنا زنده میشه. در وقتی که آنا با پرستار حرف میزنه، فرانک در دفتر کارش حرفای اونا رو از طریق CCTV میشنوه. فرانک به کمک یکی از زندانیان پرستار رو به قتل میرسونه و باز هم آنا رو مورد تجاوز قرار میده. او وقتی از دفتر فرانک به سلولش برمیگرد، یک نامه از دادستان کل دریافت میکنه که فلان روز دادستانی کل فرصت برای شنیدن حرفای آنا رو میده. آنا نزد کودی میره و تلفن همراهش رو قرض میگیره. این بار آنا خود لحظه شماری میکنه که چه وقت فرانک او رو برای هوسبازی خودش میخواد. سرانجام آنا موفق میشه در زمان تجاوزش از فرانک فیلم بگیره. او فیلم رو به اعضای دادستان نشون میده و اینطوری فرانک دستگیر میشه. دادستان از آنا به خاطر ظلم و قضاوت اشتباه قاضی که بهش صورت گرفته عذرخواهی میکنه و آزادی او را امضا میکنه. آنا با چشمهایی که مملو از اشک هست با دوستان و دشمنانی که در نهایت دوستش شده بودن خداحافظی میکنه. فیلم به پایان میرسه. خب نظر شما چیه؟ به نظرتون پدر این چنین تو زندگی واقعی هم وجود داره یا فقط میشه تو فیلم نگاش کرد؟ لطفاً کامنت کنید. تا ویدیوی بعدی روزتون بخیر.